दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सार कर गई है تو کی اومدی؟ دیشب اومدم ولی همین که رسیدم خوابیدم. اینجا خیلی آرامش داره. خونه مادر و پدر همیشه آرامش داره. تو خونه مادرت نمیری؟ چرا؟ میرم و میام. پس آماده شدی و داری میری اونجا؟ الان داشتم با تابش شام میرفتم بیرون. تابش اومده؟ بابا که خیلی وقت رسیده. فکر کنم تابش هنوز نیومده. بعضی وقتا خیلی دیر میکنه. از مامان پرسیدی؟ چی؟ از مامانم پرسیدی که میتونی با تابش شام بری بیرون یا نه؟ تابش خودش از مامان میپرسه. باید خودت از مامانم بپرسی. ممکنه خوشش نیاد این موقع شب بری بیرون. ولی هیچ وقت اعتراضی نداشته. ولی حالا داره. منظورم اینه که برو از مامانم اجازه بگیر ببین میتونی با تابش بری بیرون یا نمیتونی. نه آخه ماخه نداریم. همین کاری که بهت میگم و بکن. برو از مامانم بپرس میتونی با تابش بری بیرون یا نه. برو. عالم لطفاً اینقدر تا دیر وقت دفتر نمون. مراقب سلامتیت هم باش. استراحت کن. بابا طاهر خانم، اگه من کار نکنم این کار کاسبی چطوری به چرخه؟ دخترم چه خبر؟ اومدم از مامان بپرسم میتونم با تابش واسه شام برم بیرون؟ آره حتما. اصلا برای چی داری میگی؟ مگه تا حالا جلوتو گرفته؟ نه بدون اجازه بزرگتران نباید بیرون رفت، واسه همین پرسیدم. خیلی خوبه دخترم، اجازه خیلی خوبه، ولی ما از اون پدر شوهر و مادر شوهرها نیستیم که بخوای همش اجازه بگیری. ولی چطوری میخوای با تابش بریم؟ مگه تابش بهت نگفت؟ چی رو؟ دخترم تو دفتر بهم گفت که داره میره پیش دوستش فکر کنم. دوست؟ آره، بعدم پیام داد که حال مادر دوستش بده. تو بیمارستان، شب شاید اونجا بمونه، چون تو بیمارستانه گوشیش آنتن نمیده. آره اینو به من گفت، برای همین نمیشه بهش زنگ زد. نمیخواد اصلا نگران بشی. قبل عروسیش هم اینطوری پیش دوستاش میموند. باشه پس غذا رو خونه میخورم دیگه. باشه دختر. آره فائزه همه خونه رو میچرخونه. عجب. بیا تو فائزه جان، الان حرف تو بود. ممنونم فائزه. میدونی من امروز برای اولین بار با مادر بزرگ حرف زدم، اونم این همه حرف. دختر گل خودمه. تو این چند لحظه کلی با هم دیگه حرف زدی. دیگه نه این خونه برام غریبه است نه آدماش، همش به خاطر توه.
میدونی به مادر بزرگ چی میگفتم؟ داشتم به مادر بزرگ میگفتم همین که تو اومدی تو این خونه همه چی رو درست کردی. بعد اینکه چقدر تو کارهای خونه اثر داشتی. با تابش نرفتی بیرون؟ نه، اون یکم دیر میاد. مادر بزرگ من بازم میام پیشتون. میدونین سارا کجاست؟ امروز که نیومده. چرا؟ من از کجا بدونم؟ حتما فردا میاد. تو برای چی میپرسی؟ دلم خیلی شور میزنه. چی شده؟ تابش از سر کار نیومده خونه. گوشیشم جواب نمیده. حتما رفته پیش دوستاش. شما شماره سارا رو دارین؟ آره دارم. بیا تو این نوشتم. مامان کی از بیمارستان برگشتین؟ حال بابا چطوره؟ خوبه؟ چند لحظه قبل از بیمارستان برگشتم. کل مدت زندگیمون هیچ وقت نذاشت اذیت بشیم. بعد الان تو این سن اونقدر داره سختی میکشه. دکتر چی گفت؟ دکتر از قبل گفته بود که قلبش خیلی ضعیفه. با این وضعیتم حتی نمیتونه عمل کنه. نمیتونم ببینم اونقدر سختی میکشه. شما لطفا نگران نباشین، همه چی درست میشه. چطوری همه چی درست میشه؟ این همه پولو از کجا بیاریم؟ نمیتونم ببینم اونقدر داره اذیت میشه. بالاخره یه راهی پیدا میشه. ببین الینا، این یه مشکل کوچیک نیست. تهیه این همه پول چیز راحتی نیست که. من یه کاری بکنم؟ نه خانوادت چه فکری میکنن؟ ما به طمع پول تو رو برای پسرمون گرفتیم؟ برای چی اینطوری فکر کنن؟ من و شهریار به خواست خودمون ازدواج کردیم. پس این اصلا چه ربطی به طمع داره؟ آره، ولی آدمای دیگه که حرف میسازن. مامان، من هیچ وقت به مردم کاری نداشتم. من با بابا صحبت میکنم ببینم چی میشه. شاید یه راهی باشه. الینا، اگه تو این مشکلمون رو حل کنی یا همه عمر مدیونت میشم. لطفا اینطوری نگین. شما عزیزامین. ناراحتی شما ناراحتی خودمه. زنده باشی، خوشبخت بشی. شما غذا خوردین؟ نه. شما برید تو اتاق، براتون غذا گرم میکنم میارم. بله؟ سارا، من فائزم. باعث تویی؟ این موقع شب چی شده؟ آره خب، مادر بزرگ حالتو پرسید. آخه امروز نیومدی. آره، حالم یکم خوب نیست. درسته که پرستار شدیم اما نمیتونیم مریض شیم؟ چرا میتونی؟ آخه فشار خون مادر بزرگ بالا رفته. البته دارو دادم. اومدن تو بیشتر از همه به درد من خورده فائزه. حتی بیشتر از من حواست به مادر بزرگ هست. آره. من فعلا باید برم. گوش کن. چیه؟ بگو. صبح میای دیگه نه؟ آره، حتما میام. باشه خوبه. خداحافظ.
بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. چی بهم خوروندی؟ ها؟ یکم صبر کنی همه چی درست میشه. چی بهم دادی؟ بازش کن! این در باز نمیشه. دارم آروم بهت میگم بازش کن. تا وقتی عشقتو بهم ابراز نکنی این در تو عقلتو از دست دادی؟ حواستو جمع کن دختر. این درم بازش کن. نه. دست باز نمی کنی. گوشیم کجاست؟ گوشیم کجاست؟ پیش منه، بهت نمیدمش. گوشیمو بده. گوشیمو بده. دارم میگم گوشیمو بده. فائزه منتظرمه، همه توی خونه نگرانن، گوشیمو بهم بده. چند بار بهت بگم؟ چند بار بهت یه حرفو بزنم؟ برو گم شو اونور. از من دور بمون. دور بمون. اینم بازش کن. گفتم بازش کن. تا کی میخوای ازم دور بمونی ها؟ یعنی میخوای بگی هنوز عاشقم نشدی؟ هیچ وقت عاشقت نشدم، هیچ وقتم نمیشم. با این اتفاق فقط ازت متنفرم. درو بازش کن وگرنه میگیرم میکشم. درو بازش کن. درو باز کن. این در لعنتی رو بازش کن. سارا، درو باز کن. این اینجا چی میخواد؟ سارا، چرا قفل زده؟ کلیدو بیار، کلیدو بیار. اینا کیان؟ فقط بهم بگو دوستم داری تابش. همه این چیزا درست میزنم میکشمت سارا، میزنم میکشمت. سارا، کی پیشته؟ چه بازی را انداختی؟ بگو چه بازی را انداختی؟ فقط یه بار بهم بگو عاشقمی. فقط یه بار بگو. کلید درو باز کن وگرنه میشکنمش. نیست. سارا، صبر کن. اگه پات رو از این اتاق بذاری بیرون خودم آبروتو میبرم. برم کن ببینم. فاصله بگیر. درو باز کن. عجب گیری کردم. ای خدا. آخه چی شده؟ درو باز کن سارا. بابا بیان کلید. بده. بابا زود باش بابا. زود باش. شکر خدا. سارا دخترم. وای دخترم چه خبر شده؟ چه بلایی سرت آورده؟ دخترم به خاطر این وای دختر بیچاره. دخترم
مادر بزرگ، تابش هنوز نیومده. هیچ وقت سابقه نداشته. نگران نباش، پسر عاقلیه. ممکنه مشکلی براش پیش اومده باشه. حداقل یه پیام که میتونه بفرسته. الان پیامش اومد. مادر دوستش مریضه اونجاست. تابش واسه چی به من پیام نداده؟ نمیدونم. باهاش دعوات شده؟ نه اصلا. باشه، گفتم بهت بگم که نگران نباشی. دیدی؟ بهت گفتم که نه مادر بزرگ، حتما چیزی شده. تابش هیچ وقت اینطوری نمی‌کرد. حتما یه جا گیر افتاده. خب با عالم حرف بزن. نه. شما آدرس خونه سارا رو میدونی؟ که چی کار کنی؟ بری بهش بگی که شوهرم کل شب نیومده خونه؟ آره؟ آره. اصلا نگران نباش، میادش. آخه مگه اتفاقی افتاده؟ ما دیگه نابود شدیم. دیگه نمیتونیم سرمون رو بالا بگیریم. ببینین، اصلا اونطوری که شما فکر میکنین نیستش. پس چیه؟ شما کل شب تنها تو اتاق پیش سارای من بودی. تنها با دختر من. ولی من بیهوش بودم. اون یه چیزی توی شربتم ریخت و بهم داد. خیلی خوب یادمه. حتی موبایل من پیشم نیست. توی اتاق دنبال گوشیم میگشتم. میدونی؟ نه بابا، دروغ داره میگه بابا. ببینم تو چی گفتی؟ تو دروغ داری میگی. تو به زور اومدی توی اتاقم. بعدش بابا این داره دروغ میگه. تو روی من داره دروغ میگه. بیچاره شدی. دیگه بیچاره شدی. دختر عزیزم. بس شورش در اومده. دیگه نمیتونم اینجا بمونم. من کجا میری؟ بشین. کجا میری؟ بعدم چطور میتونی بری؟ ها؟ کل محل خبر داره که از دیشب یه ماشین بزرگ گوشه کوچه پارک کرده. بعدم الان اومده بیرون، تو اون ماشین نشسته و رفته خونش. آقا اینجا ولایات نیست. کی میاد کی میره کسی نمیفهمه. اینجا محله فقراست. اگه تو خونه یه برگم بیفته صداش تا همسایه میره. تا همسایه. ببینین، شما دارین اشتباه فکر میکنین. ممکنه دارم اشتباه میکنم. بعدش هر کیو بیرون دیدی حتما بهش بفهمون که کل شب سارا تو این اتاق چی کار میکرده. برو. دخترم عزیز دلم، دختر قشنگم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شده؟ چیزی میخوای بگی؟ نه چیزی نیست. خب اگه کاری داری به هم بگو. حال بابا چطوره؟ از دیشب بهتره. شهریار، من میخوام یه روزه برم خونه مامانم. چرا؟ تو تازه برگشتی؟ آره، ولی اگه اونجا نرم چطوری با بابا صحبت کنم؟ الینا این درست نیست. منم اصلا خوشم نمیاد. بابا قلبش گرفته، اون تو بیمارستانه، حالش بده. ولی این مشکل تو نیست.
پس منظورت اینه که این خونه و مشکلاتش هیچ ربطی به من نداره؟ شهریار، اگه من خونه نرم و بابا با حرف نزنم مشکلمون چطوری حل میشه؟ لطفاً برسونم خونه. الان حاضر میشم. تو داری کجا میری؟ سر کار. منو گیر انداختی. خودت داری میری سر کار؟ من مثل تو از تو شکم مامانم پولدار نبودم. باید هر روز برم از خونه بیرون و پول در بیارم. اگه من پول در نیارم از کجا بیاریم بخوریم؟ ببین، من به زورم میتونم از اینجا برم. جدا؟ پس شلوغش میکنی؟ کمک! کمکم کنین! یکی بگو. کیه چیه؟ آقا جان ماجدم، همه چی خوبه؟ آره داداش، یه موش اومده بود مثل دیوونه ها داشت فرار میکرد. من گرفتمش باشه، فکر کردم دوزی چیزی اومده. مراقب باش، اوضاع خوب نیست، من رفتم. باشه داداش، باشه یه نمونهش. این گوشی رو بگیر، به بابات زنگ بزن، بگو من امروز نمیتونم بیام. اگه بخوای زرنگ بازی در بیاری، این دفعه یه طوری جیغ میزنم که تموم موشا بریزن بیرون. الو تابش، پسرم کجایی؟ سلام بابا، من هنوزم بیمارستانم، یکم کار دارم. باشه پسرم فائزه خیلی نگرانه. همش داشت سراغ تو میگرفت. باید بهش میگفتی بعد میرفتی. بله بهش میگم، فقط الان همینو میخواستم بگم که امروز یه کمی دیرتر میام دفتر. بس دیگه، فقط همینقدر. من دیگه باید برم. باشه دخترم، باشه. حداقل گوشیمو بده و برو. لعنتی. نازی پاشو. الینا، صبح به این زودی؟ ساعت 12 ظهره. پاشو. ساعت 12؟ آره، بعدش هم تابش کجاست؟ ماشینش هم پارک نبود. نگهبان میگفت دیشبم نیومده خونه. من از کجا بدونم؟ حال مادر دوستش خوب نیست، شاید رفته اونجا. کدوم دوستش؟ نمیدونم کدوم دوستش. حالا میاد خونه. تو چی شدی؟ بگو ببینم. چرا میپرسی؟ مامان چیزیم نشده، برو صورتتو بشور. پاشو صورتتو بشور. چی شده؟ چیزی نشده، پاشو. چرا همه چی رو تو اتاقم به هم ریختی؟ فائزه، اینجوری با خودت نکن. آروم باش. یه خبر میداد مادر بزرگ که حداقل بفهمیم کجاست. دخترم، داری منم نگران میکنی. بشین. شما نگران نباشین. من فقط سلام خانم بزرگ.
علیک سلام. حالتون چطوره؟ خوبم. تو کجا بودی؟ حالم یکم خوب نبود. الان بهترم. تو چت شده فائزه؟ هیچی. چهرت در همو گرفته است. احساس میکنم حالت اصلا خوب نیست. فقط میخواستم یکم بخوابم. تو که دیگه پیش مادر بزرگ هستی. من میرم. تابش کجاست؟ تابش؟ شوهر توه، خودت باید بدونی. تو خوب میدونی. تو خوب میدونی که تابش کجاست. ببین، من خبر ندارم که تابش کجاست. فیلم در نیار سارا، همه چی رو میدونی. برای چی با هم اینطوری حرف میزنی؟ برای اینکه من فائزه، دخترم فائزه. مادر بزرگ به من حرف میزنی؟ با اینکه میدونین این خبر داره تابش کجاست؟ نگاش کنی؟ داره چطوری میخنده؟ باباست. الو؟ دخترم تابش بهت زنگ زد؟ نه بابا جون، زنگ نزده. چه بی‌فکره؟ الان چند لحظه پیش بهش گفتم که به فائزه خبر بده کجایی. شما خودتون با تابش حرف زدین؟ آره بابا، من که گفتم همین چند لحظه قبل باهاش حرف زدم. باشه، تو نگران نباش دختر. اگه شب زود اومدم دوتایی با هم میریم بیمارستان. باشه خوبه. خداحافظ. داری جدی میگی؟ 5 کرور روپیه؟ پس برای همین چهرت اینطوری گرفته؟ اونا اصلا میدونن 5 کرور روپیه چند تا صفر داره؟ من دیگه ایناشو نمیدونم. اومدم با بابا صحبت کنم. فکر نمی کنم بابا قبول کنه. فکر نمی کنم. تمام سعیمو میکنم. سعی تو بکن. حالا شانسو میبینی با چه خانواده‌ای وصلت کردیم؟ از این خونه بزرگ رفتیم کجا گیر افتادیم؟ یکی مثل اون از یه محله کوچیک اومده توی همچین خونه پادشاهی میکنه. باز نمیخواد حرف اونو پیش بکشی. همین جوریش هم اعصابم خورده. تو اعصابت خورد باشه، ولی من میخوام حسابی حالشو بگیرم. هیچ وقت نمیذارم حس کنه که این خونه مال اونه. تو چه؟ من تا کی باید اینجا باشم؟ فعلا که نمیتونی از اینجا بری بچه جان. فکر میکنی میتونی منو اینجا همینجوری زندانی بکنی؟ من جونتم میتونم بگیرم، فهمیدی؟ تو با آبروی دخترم بازی کردی. اصلا اینطوری نیست. آروم حرف بزن، آروم بگو. این دیواران نازکن، اگه کسی بشنوه چه بلایی سرت بیارم. ببین هر چقدر پول بخوای بهت میدم، ولی خواهشن بذار از اینجا برم لطفا.
شماها بنده پولید. پول. بعد ما فقرا تشنه آبروییم. تشنه. اگه یه بار بریزه دیگه چیزی برامون باقی نمیمونه. حالا میخواین چی کار کنیم؟ من چه میدونم؟ سارا خودش میگه باید چی کار کنیم. بشین اونجا. بشین اونجا. جواب بده تابش. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چیزی که دارم فکر میکنم راسته؟ اینقدر نخند. ممکنه که راست باشه. شایدم نه، دروغ باشه. واسه چی این کارا رو با من میکنی؟ مگه من چی کارت کردم؟ من که بهت گفته بودم چقدر تابشو دوستش دارم. من میخوام اونو به دستش بیارم. سارا، یه چیزی رو یادت باشه. تو هیچ وقت نمیتونی اونو به دست بیاری. فقط تا وقتی که اون خبر نداشته باشه که تو دختر شاه سلیمانی. آره، من قطعا دختر شاه سلیمانم. قطعا دختر وارث این خونم و از همه مخفی نگهش داشتم. چون که هدف من به باد دادن این خونه بود. ولی اصلا خبر نداشتم که واقعا عاشق تابش میشم. بعد تو فکر میکنه اون همه ی حرفای تو رو باور میکنه؟ ها؟ این که باور کنه کار خودمه. واسه این کار نیازی به تو ندارم. ولی این دفعه فهموندن بهش سخت‌تر شده. من همیشه قرار نیست بازنده باشم. سارا، من خون پدری تو رگامه که جون میدم. ولی هر اتفاقی هم که بیفته عشقمو رها نمی‌کنم. منم جونمو میدم. ولی عشقمو ول نمی‌کنم. فکر میکنی این حرفا فقط برای شماست؟ تو فکر میکنی که بقیه آدما احساس ندارن؟ تو فکر میکنی که فقط به تو ظلم شده؟ آره، پس چی؟ تو خبر داری زندگی من چطوری گذشته؟ پدرم با چه بدبختی از گلوش زد و منو بزرگ کرده؟ چه سختیایی کشیدم تو خبر داری؟ تو میدونی من چطوری بزرگ شدم؟ میدونیم از دوران بچگیم هیچی نفهمیدم. این قضیه به من ربطی نداره. این قضیه به این خونه هم ربطی نداره. داره. خیلی هم زیاد ربط داره. برای ازدواج با مادر تو شاه سلیمان ازدواجش با یه زن دیگر رو به هم زد. زنی که من دخترشم. شاه سلیمان قبول نکرد که با مادر من ازدواج کنه. تازه میدونی بعدش چی شد؟ اونقدر حالش بد شد که با یه آدم دیوونه روانی ازدواج کرد. کسی که هر لحظه کتکش میزد. اونم گریه میکرد. اون بازم میزد. مامانم ساکت میشد. اما اون بازم کتکش میزد. بعد مامان یه سنگ برداشت. بعدش هم اون مرد. مامان منم. اونم مرد.
طاهر منو مثل یه مادر بزرگ کرده. اون خاله منه. مادر من شکست خورد، اما من شکست نمیخورم. چی شده الینا؟ حالت خوبه؟ بابا راستش قلب آقا داوود گرفته. چی؟ قلبش گرفته بعد الان داری بهم میگی؟ الان حالش بهتره. بهتره؟ چی داری میگی دخترم؟ مگه سرماخوردگی ساده است؟ الان زنگ میزنم. بابا اون اجازه نداره با تلفن صحبت کنه. الانم گوشیش پیش شهریاره. باشه، کدوم بیمارستانه؟ بگو من برم. همه چی رو بهتون میگم. باید باهاتون حرف بزنم. باشه، بگو. خیره. بابا راستش من به یه مقدار پول نیاز دارم. بابا این که ناراحتی نداره. چقدر پول میخوای؟ اگه زیاد میخوای 1-2 لک میریزم به حسابت. مشکلی نیست. بابا من 5 کرور میخوام. چی؟ 5 کرور؟ दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.